تو این ویدیو قراره یه نگاهی بندازیم به اینکه ASP.NET Core چیه، چه کاربردهایی داره و اینکه چه مسیر راهی رو ما باید طی بکنیم تا ASP.NET Core رو یاد بگیریم. من حسینم از کانال ایران دیوآپس و خیلی خوشحالم که با یک ویدیو دیگه از سری ویدیوهای برنامه‌نویسی در خدمتتون هستم. همونطور که گفتم تو این ویدیو میخوایم راجع به ASP.NET Core کاربردهاش و مسیر راه یادگیریش یه مقدار با هم دیگه صحبت بکنیم. این ویدیو تقریبا میشه پیش نیاز این که شما یک درک درستی از فریمورک ASP.NET پیدا بکنید و یک هیستوری یا تاریخچه از ASP.NET Core بدونید و یک مسیر راه شفافی جلوتون قرار بگیره تا بتونید با یه دید باز وارد یادگیری مبحث ASP.NET Core بشید. خب اول از همه باید راجع به این صحبت بکنیم که چرا ASP.NET Core یک انتخاب خیلی خوبه وقتی که شما میخواید وارد دنیای توسعه وب بشید. اینجا دارم راجع به توسعه وب صحبت میکنم، نه طراحی وب. طراحی وب میشه تو بحث HTML، CSS و جاوا اسکریپت که البته پیش نیاز ASP.NET Core هست. چرا اگر بخواید وارد بحث توسعه وب و برنامه‌نویسی بک‌اند بشید، ASP.NET Core یک انتخاب خیلی مناسب برای شماست و چه ویژگی‌هایی رو در اختیارتون میذاره تا به عنوان یک فریمورک قدرتمند بتونید رو این فریمورک حساب باز بکنید. اولین نقطه‌ای که ما باید بهش توجه بکنیم اینه که اول یک تعریف از ASP.NET Core داشته باشیم که ASP.NET Core چیه و چه قابلیت‌های اولیه‌ای داره. خب ASP.NET Core یک فریمورکه. فریمورک یعنی چی؟ فریمورک بخوایم یه تعریف درستی ازش داشته باشیم، به مجموعه ای از کدهای آماده و ابزارها که در اختیار شما قرار میگیره برای اینکه بتونید کار توسعه رو انجام بدید فریمورک گفته میشه. یعنی اومدن یک سری ویژگی ها و مزایا رو به صورت آماده در اختیار شما گذاشتن برای برنامه‌نویسی بک‌اند و به همین خاطر ASP.NET Core یک فریمورک هستش. و نکته مهمی که وجود داره اینه که ASP.NET Core یک فریمورک متن باز یا اوپن سورسه. یعنی شما اگر وارد سایت گیت هاب بشید و به صفحه ASP.NET Core برید، میتونید به صورت کامل به سورس ASP.NET Core دسترسی داشته باشید. نکته مهم بعدی که باید بهش توجه کنیم اینه که ASP.NET Core کراس پلتفرم یا چند سکوییه. یعنی چی؟ یعنی شما هر اپلیکیشنی که با ASP.NET Core بنویسید روی پلتفرم های مختلف مثل ویندوز، لینوکس یا مک قابل اجراست و یکی از مهمترین مزایای ASP.NET Core اینه که این فریمورک فوق‌العاده سریع و پرفورمنس بالایی داره و به همین خاطر میتونید روی نوشتن هر نوع اپلیکیشنی که تو بحث وب بیشتر تمرکزمون هست روی این فریمورک حساب ویژه‌ای باز بکنید. اما بریم ببینیم که تاریخچه ASP.NET Core چیه، اینکه چرا مایکروسافت ASP.NET Core رو ارائه داد و اصلا داستان ASP از کجا شروع شد. خب اونایی که خیلی قدیمی هن و از سالها پیش با پلتفرم مایکروسافت کار میکردن میدونن که ما یک فریمورکی داشتیم به نام ASP که مخفف Active Server Pages بود و میشه گفت یه فریمورک درب داغون بود و هیچ کس حساب خاصی روش باز نمیکرد و واقعا میشه گفت مصیبت بود با کلاسیک ASP شما بخواید یک وبسایتی رو از 0 تا 100 بنویسید. البته این موضوع توی تمام اکوسیستم مایکروسافت که قدیم اگه بخوایم در نظر بگیریم الان نه صدق میکرد. سال 2002 مایکروسافت اومد وب فرمز رو معرفی کرد که کلا یه ساختاری داشت که شما با درگ دراپ میومدین کنترل ها رو توی صفحه مینداختین و به صورت یه حالت اینتراکتیو صفحه ها رو طراحی می‌کردید. یه کد بک‌اند میکس شده با صفحات داشت و کلا یه ساختار شلخته‌ای داشت ولی بازم نسبت به کلاسیک ASP بهتر شده. اما سال 2009 بود که مایکروسافت اومد معماری MVC رو برای ASP.NET معرفی کرد. معماری MVC مخفف مدل ویو کنترلر هستش. یک معماریه که روی بحث separation of concerns تمرکز داره. اگر با الگوهای طراحی آشنایی داشته باشید
یعنی شما توی ساختار MVC چند تا مفهوم دارید. مدل ها که رابط بین کنترلر ها و ویو ها هستن هنوز هم، چون ما هنوز الگوی MVC رو داریم. ویو ها چیزی بودن که کاربر سمت کلاینت میدید و کنترلر ها وظیفه مدیریت لاجیک یا منطق برنامه شما رو داشتن و رابط بین ویو ها و کنترلر ها مدل ها بودن. اما سال 2016 باز هم مایکروسافت دید که اینجوری فایده نداره. اگه بخواد با همین دست فرمون بره جلو، بازار رو به بقیه باخته. به خاطر همین اومد ASP.NET Core رو معرفی کرد که میشه گفت یک انقلابی توی بحث توسعه اپلیکیشن های تحت وب روی بستر اکوسیستم مایکروسافت بود. کراس پلتفرم بودن، یک ساختار ماژولار داشتن و سرعت خیلی بالا داشتن باعث شد که به سرعت مایکروسافت بتونه جایگاهش رو توی بازار و توی جامعه برنامه‌نویس‌ها احیا بکنه. از سال 2020 به بعد مایکروسافت .NET Core رو اسمش رو عوض کرد و گذاشت .NET که الان و در حال حاضر که این ویدیو رو داریم ضبط می‌کنیم نسخه 10 .NET ارائه شده به همراه ASP.NET 10 و به صورت کامل اومد ساختار ASP.NET رو با .NET یک پارچه کرد و کلی ویژگی های خیلی خفن و خیلی کامل بهش اضافه کرد و دیگه کلا دیگه حرفی نذاشت بمونه برای اینکه بخواد توی انتخاب ASP.NET Core اما و اگری بیاد. همونطور که گفتیم سال 2016 یه بازنویسی کامل انجام شد روی بحث ASP.NET و فقط یک بروزرسانی ساده نبود. مایکروسافت اومد تمام کدهای قدیمیش رو کنار گذاشت و از صفر یک فریمورک جدید با توجه به درس‌هایی که از گذشته بود نوشت و هدف اصلی که داشت این بود که بیاد یک فریمورک فوق‌العاده سریع که تمرکزش روی پرفورمنس بود و سبکتر و همچنین ماژولار طراحی بکنه. هر کدوم از اینا یک مفهوم خاص داره، یک موضوع خاص داره که اگه بخوایم واردش بشیم بس خیلی گسترده تر میشه. مثلا ماژولاریتی توی ASP.NET Core قابلیتی که به شما اجازه میده هر بخشی از فریمورک رو که شما نیاز داشته باشید کاستوم کنید و چیزهای جدید بهش اضافه بکنید که این خودش یک ویژگی فوق‌العاده حساب میشه برای ASP.NET Core و یکی از مهمترین دستاوردهایی که مایکروسافت داشت از بازنویسی کامل ASP.NET Core این بود که استقلال کامل از ویندوز پیدا کرد. کراس پلتفرم شد. دیگه شما بیاید کدتون رو روی ویندوز بنویسید، اپلیکیشنتون رو ببرید رو سرور لینوکس اجرا بکنید، ببرید رو مک اجرا بکنید، روی لینوکس اپلیکیشن رو توسعه بدید، بیاید رو iOS بارگذار بکنید. به صورت کامل این استقلال کامل ایجاد شد و کراس پلتفرم بودن دیگه فقط یک واژه نبود برای مایکروسافت، بلکه واقعا کراس پلتفرم رو توی فریمورکش اومد و پیاده سازی کرد. اما نکته مهمی که ما بخوایم بهش اشاره بکنیم اینکه یکی از قدرت‌های اصلی ASP.NET Core این هست که سرعت و پرفورمنسش واقعا وحشتناکه. اگر من دارم این رو میگم خودم الان توی سایت هایی مثل سایت توسینسو که بنیانگذارش هستم و یکی از وبسایت های آموزشی ایران هستش تو زمینه فناوری اطلاعات، به معنای واقعی من دارم پرفورمنس رو حس میکنم با حجم کاربری که میاد، با حجم استفاده‌ای که از سایت وجود داره و واقعا پرفورمنس ASP.NET Core میتونم بگم که فوق العاده است و شما وقتی که یک اپلیکیشنی رو با ASP.NET Core می نویسید و وقتی میره زیر بار به معنای واقعی اون پرفورمنس رو حس میکنید و اگه بنچمارک ها رو که این کنار گذاشته شده ببینید و مقایسه‌ای که با Node.js گذاشته شده و سایت تک امپاور هستش میبینید که تفاوت پرفورمنس توی ASP.NET Core و Node.js چقدر زیاده. مورد دوم که خیلی در موردش باز هم صحبت کردیم اینی که انتخاب پلتفرم توسط شما کاملا اختیاریه. شما لینوکس رو انتخاب بکنید برای توسعه دادن، ویندوز رو انتخاب بکنید برای دیپلوی کردن، کاملا دستتون بازه توی بحث دیپلایمنت و دیولپمنت و ASP.NET Core هیچ وابستگی به سیستم عامل ویندوز نداره و کاملا مستقل از سیستم عامله.
یکی از بزرگترین مزیت‌هایی که توی ASP.NET Core شما باهاش برخورد میکنید بحث کدنویسی تمیز هستش. شما توی ASP.NET مجبورید کد رو جوری بنویسید که تمیز باشه. یک سری اصول رو باید رعایت بکنید. برای مثال ما به صورت پیشورز داخل ASP.NET Core بحث Dependency Injection رو داریم که یک مفهوم خیلی قدیمیه و بهش اصطلاحاً میگن تزریق وابستگی که به صورت پیشورز داخل ASP.NET Core پشتیبانی میشه. توی نسخه‌های قبلی ASP.NET اگه می‌خواستید این کار رو انجام بدید بعد از فریمورک‌های جانبی استفاده می‌کردید، اما الان به صورت کاملا داخلی قابلیت دیپندنسی اینجکشن ساپورت میشه. اگه از ساختار MVC استفاده بکنید مفاهیم سپریشن آف کانسرنز یا اون پترن سپریشن آف کانسرنز رو کاملا تو کداتون رعایت میکنید و در کل مجبور هستید توی ASP.NET Core که کدتون رو تمیز بنویسید. و نکته مهم بعدی اینه که ASP.NET Core ساخته شده برای معماری‌های مدرن، مثل اینکه شما بخواید روی داکر اپلیکیشن هاتون رو دیپلای بکنید، بخواید مایکرو سرویس بنویسید، بخواید از سرویس های کلاود استفاده بکنید، به صورت کامل ASP.NET Core با تمام اینها اینتگریت شده هستش و کاملا ساپورت میکنه و الان جاش نیست که بخوایم وارد مباحث فنی بشیم، اما وقتی که وارد کار بشید و بخواید یک اپلیکیشنتون رو در قالب یک کانتینر توی داکر میزبانی بکنید، میبینید که این کار چقدر راحت میشه براتون و چقدر ساده میتونید این کار رو انجام بدید. یکی از قابلیت‌های خیلی جالبی که توی ASP.NET Core اضافه شده قابلیت بلیزور هستش. اگر با فریمورک هایی مثل انگولار کار کرده باشید و با مفاهیم مثل SPA آشنایی داشته باشید، 100% بلیزور یه نقطه‌ایه که خیلی جلب توجه میکنه و میتونه توجهتون رو به خودش خیلی جلب بکنه. شما با بلیزور توی کد هاتون دیگه کد جاوا اسکریپت نمی‌نویسین. همون کد هایی که سمت کلاینت میخواد با صفحه تعامل اینتراکتیو ایجاد بکنه و یک تجربه داینامیک رو در اختیار کاربر بذاره، میتونید کدها رو با زبان C# بنویسید و این اون معجزه بلیزور هست که میاد این کدها رو یک جایی تبدیل به جاوا اسکریپت میکنه، از وب اسمبلی ها استفاده میکنه برای که کاربر یک تجربه فوق العاده زمان استفاده از وبسایت یا اپلیکیشن شما داشته باشه. و تجربه من میگه که بلیزور خیلی کاربردهای زیادی توی بحث داشبوردها داره. مثلا اگه شما بخواید یک داشبورد مدیریتی بنویسید برای یه سیستم حسابداری، برای یه وبسایت، خیلی خوبه که از بلیزور توی ASP.NET Core برای این کار استفاده بکنید. اما به صورت کلی با ASP.NET Core چه چیزهایی میشه ساخت؟ شما میتونید اپلیکیشن های وب مثل وبسایت های فروشگاهی یا غیره بسازید. میتونید اپلیکیشن های مبتنی بر کلاود بسازید. نوشتن مایکرو سرویس ها فوق العاده با ساختار ASP.NET Core ساده شده. میتونید نرم افزارهای ریل تایم مثل اپلیکیشن های چت بنویسید که تغییرات سرور و کلاینت به صورت همزمان و بدون نیاز به رفرش کردن صفحه با همدیگه سینک میشه. و میتونید API هایی رو بنویسید که حالا از فرمت هایی مثل جیسون میتونید استفاده بکنید یا نوع داده های جدیدتر که برای API ها استفاده میشه و کلا دستتون توی نوشتن اپلیکیشن های مختلف توی ASP.NET Core خیلی بازه. و این بالا هم که میبینید به جای اینکه بنویسه با این آچار فرانسه، نوشته با این آچار قرانسه. این اسلایدی که دارید میبینید من با نوتبوک LM درست کردم که یه ابزار خیلی فوق العاده است از سمت گوگل که میتونید باش اسلایدهای آموزشی بسازید، میتونید خلاصه برداری کنید و کلا برای مباحث آموزشی خیلی کاربردیه. ولی بعضی جا یه خورده اشکال داره که اونم به مرور حتما درست میشه. حالا شما زیاد به اون آچار قرانسه توجه نکنید. خب اما بریم ببینیم برای این که شما تبدیل بشید به یک متخصص ASP.NET Core چه مسیر راهی رو باید طی بکنید.
اول از همه این که شما باید به زبان سی شارپ مسلط باشید. ASP.NET Core به صورت خیلی سنگین از زبان، یعنی کلا شما با زبان سی شارپ توی ASP.NET Core کد می‌نویسین، چه کدهای سمت بک‌اند، کدهایی که برای ارتباط با مثلا دیتابیس نوشته میشه که همش سی شارپه، و چه کدهایی که برای رندر کردن ویوها که به سمت کلاینت ارسال میشه و اون کاربر صفحات داینامیک شما رو سمت کلاینت میخواد ببینه که از یک زبانی به نام ریزور استفاده میشه. در هر صورت سی شارپ همه جای ASP.NET Core کاربرد داره. مورد بعد این که شما باید یک درک پایه از مفاهیم وب داشته باشید، مثل اینکه مثلا HTML رو خوب بلد باشید، CSS رو بلد باشید، جاوا اسکریپت رو بلد باشید، چون در اصل شما دارید اپلیکیشن های تحت وب توسعه میدید. مخصوصا اگه بخواید یک برنامه‌نویس فول استک باشید توی بحث توسعه اپلیکیشن ها با ASP.NET Core، باید به صورت کلی درک درستی از مفاهیم وب و طراحی سایت داشته باشید. توی قدم بعدی باید بتونید با دیتابیس کار بکنید. برای کار با دیتابیس حالا شما البته قدم سوم رو بریم بگیم، من چهارمو داشتم میگفتم. حالا شما اون بحث سی شارپ رو که یاد گرفتید، بحث مفاهیم وب رو یاد گرفتید، خود MVC رو باید یاد بگیرید، خود ASP.NET Core رو باید یاد بگیرید. یک سری مفاهیم داره مثل میدل‌ویر، مثل روتینگ، مثل الگوی MVC، نوشتن API ها، کار به سیگنال R یا و کلی مفاهیم مختلف که توی ASP.NET Core وجود داره. و اینکه شما باید بتونید با دیتابیس هم کار بکنید. خب به صورت پیش‌فرض ماهایی که با ASP.NET Core و روی اکوسیستم مایکروسافت کار می‌کنیم، بانک اطلاعاتی که انتخاب می‌کنیم SQL سرور هستش. حالا شما میتونید از دیتابیس های مختلف استفاده بکنید برای ارتباط با دیتابیس، برای استفاده دیتابیس توی اپلیکیشن هاتون. در کنارش بعد انتیتی فریمورک کور رو خیلی خوب بلد باشید که یک ORM یا Object Relational Mapper هستش برای رابط برنامه شما و دیتابیسی که میخواید ازش استفاده بکنید. و در نهایت وقتی که این مفاهیم رو یاد گرفتید، توی مباحث پیشرفته تر و حرفه‌ای تر شما توی مباحثی وارد میشید مثل بحث احراز هویت. مثلا توی بحث API ها ما یک سیستم احراز هویت داریم به نام JWT، یا مباحث تست نویسی و تست نرم افزار، بحث لاگ گیری، اینکه با داکر چجوری کار بکنید و کلی موضوعات متفرقه دیگه که به عنوان یک متخصص حرفه‌ای توی ASP.NET Core باید با این مفاهیم آشنا باشید. ما تو این ویدیو به صورت خیلی خلاصه یاد گرفتیم که ASP.NET Core چیه و چه استفاده هایی میشه ازش کرد و حالا مزیت‌هاش رو با هم دیگه بررسی کردیم و یک نقشه راه خیلی کوتاه ازش با هم دیگه دیدیم که چه مراحلی رو شما باید طی بکنید تا تبدیل بشید به یک متخصص حرفه‌ای ASP.NET Core. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما کانال من رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو لایک بکنید، چون قراره کلی ویدیوهای جذاب و کاربردی توی بحث نرم افزار و برنامه‌نویسی با هم دیگه داشته باشیم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من بودید. تا ویدیو بعدی که مجدد در خدمتتون باشم، خدا نگهدار.